این ویدیو آموزش اولین مدل کیف گوشی ژاموره که بچه‌ها اگه ازش لذت بردین لطفاً بهم توی کامنت ها بگین که بازم واسهتون از این کیف گوشی ضبط کنم. و این آموزش کیف گوشی زنبوریه و بافت 8 تایی داره و امیدوارم که ازش لذت ببرین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی بهم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف بچه من از سایز 8 استفاده کردم، مهره پلاستیکی سایز 8 و توجه داشته باشین اگه میخواین روی این بافت 8 تایی روی این کیف قفل وصل کنین حتما از سایز 8 استفاده کنین. اگه از سایز بزرگتر استفاده کنین نمیتونین قفل وصل کنین و خب با مهره سایز 8 و همچنین بزرگترین قفل مگنتیکی که توی بازار میتونین پیدا کنین که احتمالاً قطرش فکر میکنم 12 میل باشه میتونین یک کیف گوشی زنبوری دردار ببافین. مقدار مهره ها رو یادم رفت بهتون بگم تقریبا 200 گرم. سایز کوچیک‌تر میتونین استفاده کنین ولی این نکته رو گفتم که واسه سایز بزرگتر باشه. با سایز بزرگتر نمیشه ولی سایز کوچیک‌تر که خواستین میتونین. و همچنین تقریبا 20 متر نخ ماهیگیری شماره 6، یک عدد قفل مگنتی بزرگترین سایز و همچنین نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنین. 8 تا دونه مهره جدا کنین و بندازین داخل نختون. به این شکل 2 تا آخری و بچه ها توی دستتون نگه دارین، بیارین سر نخ. این 2 تا آخری بیارین سر نختون و حالا سر دیگه نخ رو از هر دوتای این مهره ها رد کنین. ببینین به این شکل همسر کنین و بکشین. به این صورت اولین خونمون که خونه 8 تایی هست، حاوی 8 تا دونه مهره هست، تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 6 تا دونه مهره برداریم بچه‌ها. 2 تاش رو بندازین داخل این سر نخ، 2 تاش رو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها حالا اون 2 تا آخری رو بیارین و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. این شکلی به صورت مخالف وارد هر 2 تا دونه مهره کنین. همسر و بکشین. به این شکل دومین خونمون هم که یه خونه 8 تایی هست به این شکل تشکیل شد. حالا بچه روتین همین خونه دومیه رو هی باید تکرار کنیم که چی بود؟ 6 تا دونه مهره بعد بردارین، 2 تاش رو داخل این سر نخ بندازین، 2 تاش رو داخل اون سر نخ و با 2 تای آخر مشترک ببافین. به این شکل بچه ها. حالا من یه دونه دیگه خونه میبافم. اینجا میخوام در مجموع 5 تا خونه ببافم. چند سن دیگه بهتون توضیح میدم. خیلی خب بچه ها این از 4مین خونه. من یه خونه دیگه بافتم اضافی. بچه ببینین این الان چی داریم میبافیم؟ این کف کیفمونه. خب شما اینو باید کف کیف در نظر بگیرین و اینو مقایسه کنین با عرض گوشیتون. خب این باید عرض گوشی رو در بر بگیره به همون اندازه. من با این مهره سایز مهره 5 تا خونه واسه اوکی. یعنی الان خونه بعد خونه آخر از کفمه. واسه بافتش واسه بافت این خونه آخر 6 تا دونه مهرم رو میارم و هر 6 تا رو میندازم داخل یه سر نخم. فرقی نداره کدوم. به این شکل بچه ها. حالا اینجا 2 تا دونه مهره آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ مشترک ببافین. به این صورت آخرین خونه از کف کیفمون هم تشکیل شد. حالا میریم سراغ بخش دوم بافت ردیف اول دیواره کیفمون
که واسه این کار الان شروعش به این شکله. 6 تا دونه مهره برمیدارین و هر 6 تا رو میندازین داخل یه سرنخ، فرقی نداره کدوم. من میندازم داخل این سرنخم. به این شکل بچه ها. حالا اون دوتا آخری رو بیارین سرنختون، توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت این از اولین خونه از اولین ردیف دیواره کیفمون. حالا اینجا بچه ها دقت کنین، 2 سرنخ داریم. یه سرنخ به سمت بافت، اینو میگیم نخ پایین. اون یکی سرنخ رو میگیم نخ بالا. این نخ پایینیه رو بچه ها ببینین تو چه موقعیته. این نخ پایینیه رو از این 2 تا دونه مهره کناریش رد کنیم. به این شکل. حالا اینجا چی کار باید بکنیم؟ 4 تا دونه مهره بردارین و هر 4 تا رو بندازین داخل نخ بالا و با 2 تای آخر ببافین. خب به این شکل ببافین. اینم از دومین خونه از ردیف اول دیواره. حالا دوباره ادامه میدیم. همین روتین این خونه دومیه رو بعد تکرار کنیم. یعنی چی؟ یعنی نخ پایین از 2 تا دونه مهره کناریش رد میشه و با 4 تا دونه مهره داخل نخ بالا بافت میشه. به این شکل. حالا بچه ها همین روتین رو ادامه بدین. من آخرین خونه از این ردیف میبینمتون. خیلی خوب بچه، همینجور که میبینین من ردیف اول رو تقریبا تکمیل کردم و الان رسیدم به خونه آخر. اینجا بچه توی این موقعیت هستیم که این نخ پایین اینجا ببینین همچین تو رفتگی هست اینجا که ما اینجا نخ پایینمون رو علاوه بر این 2 تا مهره کناریش از این 2 تا مهره این خونه هم که خونه اولمون باشه رد میکنیم. در مجموع از 4 تا دونه مهره. به این شکل. حالا اینجا باید چیکار کنیم واسه بافت خونه آخر؟ 2 تا دونه مهره برمیدارین، هر 2 تا رو میندازین داخل یه سرنخ، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ میبافیم، محکم میکشیم. به این شکل اولین ردیف از دیواره کیفمون تشکیل شد. حالا بچه ها روتین همین ردیف رو اولش، پایانش، خونه های وسطش رو هی تکرار کنین. ردیف روی ردیف ببافین تا اینکه به اندازه مورد نیازمون میرسه. و اینکه بچه اگه نختون اینجا کوتاه شده همه اینا، از ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ جدید استفاده کنین. و خب من چند سنی دیگه بهتون میگم که چگونه و چه شکلی و اینا ادامه بدیم. خیلی خوب بچه، میبینین من بافت رو ادامه دادم به اندازه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 در کل 9 ردیف. این اندازه طول گوشی منه. حالا اینو به اندازه طول گوشی خودتون و نیاز خودتون ادامه بدیم. حالا در ادامه میخوایم در این کیف رو ببافیم. من دوباره 2 متر نخ میارم و از این قسمت باز ورودی کیفم شروع میکنم. ببینین بچه ها، از همین این شکلی که کیف رو جلو خودتون قرار بدین، از این سمتش اینجا این 2 تا مهره این خونه اول نخم رو رد میکنم
و الان میخوام شروع کنم به بافت ردیف اول در و برای شروع 6 تا دونه مهره برمیدارم و الان میندازم داخل این سر نخم بچه‌ها که به سمت بیرون کیفه و با 2 تا دونه مهره آخر میبافم به این شکل. حالا این 2 تا آخری رو میاریم سر نخمون، توی دستمون نگه میداریم و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل اولین خونه از ردیف اول درمون تشکیل شد. برای بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم به این شکل که این نخ پایین رو که به سمت بافت هست از این 2 تا دونه مهره کناریش رد میکنیم به این شکل. حالا اینجا 4 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل این نخ بالا و میبافیم به این شکل. 2 تا دونه آخری رو میاریم سر نخ و میبافیم. به این شکل نم از دومین خونه از ردیف اول درمون. حالا روتین همین خونه دوم رو تکرار میکنیم تا برسیم به انتهای این ردیف، خونه پایانی. خیلی خوب بچه، من همین شکلی بافت رو ادامه دادم. الان رسیدم به خونه آخر، خونه پنجم از ردیف اول درم. اینجا من نخ پایین رو طبق روتین همیشگیمون از 2 تا مهره کناریش رد کردم، ولی اینجا برای اتمام این ردیف و شروع ردیف بعد 4 تا دونه مهرم رو میارم و هر 4 تا رو میندازم داخل همین نخ پایین رو میبافم. خیلی خوب، به این شکل اینم از پایان ردیف اول از در. حالا بچه روتین همین ردیف و شروعش، پایانش، خونه‌ی وسطش رو هی تکرار کنین. ردیف‌های بیشتری ببافین. من چند ثانیه دیگه بهتون میگم که چقدر ادامه دادم، چیکار کنین و در ادامه بافت رو به اتمام برسونین. خیلی خوب بچه‌ها، ببینین من درم رو بافتم 1 2 3 4 5. در مجموع من 5 ردیف به نظر خودم اوکی بود واسه سایز و طول کیفم و خب قفلم رو روی دیواره وصل کردم توی همچین موقعیتی از بالا روی ردیف سوم. و بچه وصل کردن قفلش، بزرگترین سایز قفل رو بریم بخرین، فکر می‌کنم 12 میل باشه قطرش و دقیقا همون جوری که آموزش دادم بهتون توی آموزش اتصال قفل همونه دقیقا. فقط ببینین الان هر 2 تا مهره رو، هر یه مهره رو 2 تا مهره بعد در نظر بگیرین. تو اون آموزش این یه مهره بود، این یه مهره، این یه مهره، این یه مهره. الان هر مرحله رو از 2 تا مهره رد کنین و این رو هم من به اینجا وصل میکنم و میام که با هم دیگه بند کار و اتمام کار رو داشته باشیم. خیلی خب بچه، همینجور که میبینین من دکمه رو اینا رو وصل کردم هر 2 طرف رو و الان کار من به این شکله. حالا اینجا میخوام بند کیف رو من وصل کنم بچه ها. من تقریبا به مقداری که میخواین طول بندتون باشه 2 برابر کنین، یه 50 سانت بیشتر و اون اندازه نخ ببرین. و خب بچه ها ببینین این گوشه کیف رو بیارین، این خونه اول این گوشه. ببینین اینجا ما این خونه‌مون یه خونه 8 دیگه. خب از این 2 تا مهره بالاش نگاه کنین، در نظر بگیرین. خب حالا نختون رو از این مهرهش وارد کنین، از این یه تک مهره وارد کنین به این شکل. و حالا بچه یه دور بزنین تا برسین به این یکی مهره.
از همه این مهرها رد شین تا برسیم به این یکی مهره. ببینید بچه ها، الان به شکلی در اومده که موقعیت دو سرنخ من به این شکل، یکیش از این مهره و یکیش از این مهره خارج شده. حالا کاری که باید بکنین اینجا یه دو تا دونه گره محکم بزنین. حواستون هم باشه دو سرنخ تکون نخورن، سایزشون هستش. به این شکل. حالا اینجا شروع کنین داخل دو سرنختون مهره اضافه کردن. ببینید به این شکل هر دو سرنخ رو با هم مماس کنین و مهره بندازین داخلش تا جایی که به اندازه مورد نیازتون برسه. ببینید به این شکله. همین شکلی حالا هی مهره اضافه کنیم به این بندتون تا به اندازه مورد نیاز برسه. بعد من میام که چند ثانیه دیگه به اون سمت وصل کنیم. خیلی خوب بچه، من داخل نخم مهره انداختم به اندازه‌ای که میخواستم و حالا بچه اون خونه و نقطه‌ای بود که شروع کرده بودیم این سمت کیف. حالا دقیقاً نقطه قرینش اون سمت کیف میخوایم این بند رو وصل کنیم و این اتصال رو انجام بدیم. الان ببینین بند ما شامل این دوتا سرنخ دیگه. اول این سمت رو بیارین، دوباره این خونه هشتایی اولش و دوباره این دوتا مهره بالایی میبینیم. با این دوتا فعلا کار داریم. بچه ببینین یه سرنخ رو بیاین از این مهره رد کنیم به این شکل و حالا اون یکی سرنخ رو از اون یه دونه مهره این بالا رد کنی. بکشین دو سرنخ رو به این صورت. حالا باید این دو تا سرنخ رو که هر دوتا الان داخل این دوتا مهره هستن رو به یه نحوی برسونیم روبروی هم دیگه، گره بزنیم که این اتصال بند محکم اتفاق بیفته. من برای این کار الان این سرنخ رو از این دوتا مهره رد میکنم و بعد این یکی سرنخ رو از این دو مهره و این یکی دوتا مهره رد میکنم تا دو سرنخ برسن روبروی هم دیگه. به این شکل. حالا این دو سرنخ رو هم دوتا دونه گره محکم میزنیم. به این شکل حالا دو سرنخ رو میبریم و این اتمام کار ماست. بچه ها اینم از این آموزش. اگر از این آموزش لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و ویدیوهای بیشتری واسهتون بذارم. و اینکه اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از این دوتا ویدیو هم که میاد روی صفحه لذت میبری. و تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.